توی مسئله صورت سوال میگه که شارژیراسیون این سطح نشون داده شده رو حول محورها، محور X و محور Y رو و محور قطبی به دست بیارید. خب برای که شارژیراسیون رو به دست بیاریم اول بریم مساحت این در اصل سطح رو حساب کنیم. اگر یک المان بگیریم دی آ المان سطح ما میشه انتگرال ارتفاع المان که هست x چهارم ضرب در عرض المان که دی x و از 1 تا 2 لازمه که انتگرال بگیریم. خب این انتگرال میشه x4 تقسیم بر 16 و لازمه که از 1 تا 2 انتگرال بگیریم، جایگذاری بکنیم. میشه 2 به توان 4 یعنی 16 هم منهای 1 16 که میشه 15/16 مساحت این در اصل سطح. خب بریم سراغ انتگرال، بریم سراغ محاسبه مومان اینرسی ها حول محور y و حول محور x. خب اگر حول محور y بخوایم مومان اینرسی بگیریم، i حول y میشود انتگرال x2 دی آ. خب میشه انتگرال x2 ضرب در دی آ رو هم جایگذاری میکنیم. ارتفاع این شکل رو داریم x3 چهارم ضرب در دی x از 1 تا 2 انتگرال بگیریم. خب i حول y میشود انتگرال از 1 تا 2 x5 چهارم دی x که میشه x6 تقسیم بر 24 از 1 تا 2 لازمه که انتگرال بگیریم، ازش جایگذاری بکنیم 1 تا 2 رو داخلش. مقدارش میشه 64 24 منهای با 1 24 که میشه 63 24. خب این میشه مومان اینرسی حول y. برای محاسبه مومان اینرسی حول محور x i حول x میتونم بیام به این شکل عمل کنم. دی آی حول x یا جزء مومان اینرسی حول x یک مستطیل اینجا داریم. مومان اینرسی مستطیل حول محور پایینش، حول این محور پایین میشود 1/3 عرض مستطیل که هست دی x ضرب در ارتفاعش که هست y به توان 3. خب میتونیم حالا از این انتگرال بگیریم، یعنی i حول x میشود انتگرال y3 y رو داریم مقدارش رو x3 چهارم، پس میشه 1/3 x به توان 3 x به توان 3 میشه x9 تقسیم بر 4 به توان 3 دی x. میتونیم اینجوری مومان اینرسی رو حساب کنیم. از 1 تا 2 لازمه که انتگرال بگیریم. خب انتگرال این میشه 1/3 x 1/3 ضرب در 1 تقسیم بر 4 به توان 3 ضرب در x10 دهم از 1 تا 2 لازمه که جایگذاری بشه. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشود 1 تقسیم بر 1920 1 تقسیم بر 1920 x10 که از 1 تا 2 بایستی جایگذاری بشه، میشه 1 تقسیم بر 1920 در 2 به توان 10 منهای 1. پرانتز رو ببندیم. مقداری انتگرال اگر حساب بکنیم میشه 1023 تقسیم بر 1920. این هم میشه مقدار i x یا مومان اینرسی حول محور x ها. خب حالا بریم شعاع ژیراسیون رو حساب کنیم. برای شعاع ژیراسیون میدونیم که i حول x میشه شعاع ژیراسیون یعنی کای x به توان 2 ضرب در مساحت. خب i حول x رو مقدارش رو دارم 1023 تقسیم بر 90 هست. a رو هم مقدارش رو حساب کنیم، پس میتونیم کای x به توان 2 رو حساب کنیم. کای x به توان 2 یا شعاع ژیراسیون حول محور x میشه i x یعنی 1023 تقسیم بر 1920 تقسیم بر a مساحت به توان 2. مساحت رو کجا داریم؟ تقسیم بر a مساحت رو این بالا حساب کنیم. مساحت مقدارش هست 15/16. پس تقسیم بر 15/16 16ش میاد توی مخرج
و میتونیم از این رادیکال بگیریم مقدارش رو حساب کنیم. شارژیراسیون در جهت x، شارژیراسیون حول محور x میشود ممیز 754. خب به همین ترتیب میتونیم شارژیراسیون برای محور y حساب کنیم. میشه کای y به توان 2 ضرب در آ. کای آی وای رو داریم، مقدار آی وای هست 63/24. پس میذارم کای y به توان 2 شارژیراسیون حول محور y برابر با آی وای یعنی 63/24 تقسیم بر مساحت هم بود 15/16. میتونیم مقدار کای وای رو از این رابطه به دست بیاریم. مقدار کای وای میشه 1/67. برای حساب کردن شارژیراسیون حول محور z میدونیم که شارژیراسیون حول محور z رابطش با شارژیراسیون حول محورهای x و y به این شکل هست. خب میتونیم جایگذاری کنیم. کای x رو داریم ممیز 754 به توان 2 به اضافه 1/67 به توان 2. خب میتونیم مقدار کای z رو حساب کنیم که میشه 1/832.